کی بهتر از تو، بهتر از تو، بهتر از تو، بهتر از تو که بهترینی برای من تو وحشی ترینی پشت امام رو میخوام بخارم کنار من باش که حال ندارم کی بهتر از تو که بهترینی برای من تو وحشی ترینی پشت امام رو میخوام بخارم کنار من باش که حال ندارم. اسمی فرمایدم بنار رهبری فریز شده، کسب و کارها چی شده؟ خوراک دام، خوراک بیور، همون خوراک ماست. گسترش خشونت، فقر، بیکاری، فساد اخلاقی و اقتصادی برنامه ماست. دست کردن تو سفره مردم اولویت ماست. مدل حکمرانی رهبری معظم از مصیبت ماست. ای ماست چون کباب با ماست. من میگم پوشک میخوام، یه مقداری پوشک میخوام. مفتزه شد این نظام توی ابعاد امام. ولی کی بهتر از تو که بهترینی برای من تو وحشی ترینی پشت امام رو میخوام بخارم کنار من باش که حال ندارم. در بخش‌های گوناگون بنده رخنه ایجاد شده است. در خیابان‌های ایران فتنه ایجاد شده است. وقتی که شورش اتفاق میفته انسان احساس میکنه دامن نظام داره میفته. واقعا انسان تعجب میکنه. ملت به من سیلی میزنن، مشت میزنن. در این نقطه حساس تنباکو فایده‌ای نداره، مصرف مواد مخدر فایده‌ای نداره. باید تزریق کنم. کی بهتر از تو که بهترینی برای من تو وحشی ترینی پشت امام رو میخوام بخارم کنار من باش که حال ندارم. فشاره بنده چند است؟ 1000 مقاومت هست. نظام به موی بنده است 1000 مقاومت هست. با کیلویی چند است 1000 مقاومت هست. خب 1000 مقاومت هست. بسیار خوب. 1000 مقاومت هست. نفهم شما کوچکتر از اون هستید که بخواهید قد کنید. رئیس جمهور ما از حمقهای درجه یک است، از دلقک‌های میدان سیاست است، از بیخوبان بوک است. بهش میگن گاو شیرده. کی بهتر از تو که بهترینی برای من تو وحشی ترینی پشت امام رو میخوام بخارم کنار من باش که حال ندارم.